اگه به پخش کردن پشت صحنه و چیزهای شخصی و اسکرین شات و اینا باشه که ما از همتون یه چیزایی داریم، ولی هی بخواید کش بدید این داستانو، یه چیزایی ازتون رو میکنم که شرمنده خانواده‌تون بشید دیگه نتونید تو چشای ننه آقاتون نگاه کنید. من خوب میدونم کدومتون رینگ فتیشه، خوب میدونم کدومتون فوت فتیشه، خوبم میدونم کدومتون دوست داره تو رابطه جنسیش برده باشه. صحبت‌های جدید مشکی به آشنا و همچنین صحبت‌های راجع به خانواده آشنا کرده مشکی و خیلی صحبت‌های جنجالی و مهمی هستن. حتما صحبت‌هاش رو گوش بدید که بسیار صحبت‌های عجیب غریبی هستن و حتما بچه‌ها نظراتتون رو توی کامنت‌ها برام بنویسید که بالاخره این صحبت‌ها تا کجا ختم میشه. اگه به پخش کردن پشت صحنه و چیزهای شخصی و اسکرین شات و اینا باشه که ما از همتون یه چیزایی داریم که فقط الله اعلم. چون یکی از صفات الله ستارالعیوبه، منم ستارالعیوب میشم، از عیبتون چشم پوشی میکنم. ولی هی بخواید کش بدید این داستانو، یه چیزایی ازتون رو میکنم که شرمنده خانواده‌تون بشید دیگه نتونید تو چشای ننه آقاتون نگاه کنید. من خوب میدونم کدومتون رینگ فتیشه، خوب میدونم کدومتون فوت فتیشه، خوبم میدونم کدومتون دوست داره تو رابطه جنسیش برده باشه. یه وایسایی ازتون دارم موقع زوزه کشیدن دستور اربابتون. لا اله الا الله، لعنت به دل سیاه شیطون. خلاصه کش بدید، کش میدم کشتونتون پاره شه دیگه. با اعصاب روان من بازی نکنید. سلامی دوباره خدمت عزیزان دل. حال مالتون چطوره؟ لازم به ذکره که یه چیزی رو براتون تعریف کنم. یادتون میاد زمان دیس و دیس بازی ابوالرط خایمال تبار جقی نژاد اوب پسند اومد هوچیگری در آورد، گفت دانیال مشکی پیج منو زده؟ ابوالفضل خدا رو شکر که مادرت رفت و این روزای تو رو ندید که من قراره چجوری خوار و ذلیلت کنم. امنیت پیج ابوالرط خایمال تبار جقی نژاد اوبی پسند یه شخص قابل احترام و خفن به اسم سعید هانتره. عمو سعید از همینجا عرض ادب و احترام. این عمو سعید امنیت پیج منم است. برای اولین بار که من عمو سعید رو ملاقات کردم، علی آقا کلم من شاهد اینشه. سلام علیکم فلان و این داستانا بحث افتاد که کی پیج اونو زده فلان. سعید منو نگاه کرد گفت من همون موقعم به ابوالفضل برگشتم گفتم بابا زدن پیج تو از اینا بر نمیاد، اصلا پیج زدن کار هر کسی نیست، هزار تا داستان داره این مر اون مر فلان. من میدونستم دانیال مشکی که کار تو نیستش، تو نزدی پیجشو. بهشم گفتم که نگو به مردم که دانیال پیج تو رو زده، چون اصلا کار اون نیستش. خواستم بهتون بگم یه ذات خراب، نجس، کثیف به این وقاحت و به این شدت تو کل عمرم ندیده بودم که یه بزرگتر بیاد بهش بگه که کیرم بره تو اون دهن کوچیکت، با اون دهن کوچیکت انقدر گوی گنده نخور. این از اولیش. سلامی دوباره خدمت عزیزان دل. امشب عجب شبیه. یا امیرالمومنین منو ببخش به خاطر این داستانا. زمان دیس و دیس بازی که تموم شد و من تسلیت گفتم فوت مادر ابوالرط خایمال تبار جقی نژاد اوب پسندو، دقت کن ابوالرط خایمال تبار جقی نژاد اوب پسند، تا قیامت میخوام رو اسم بذارم، یعنی زن و بچه‌تو میگم ابوالفضل. این اومد برگشتش گفتش که بعد از اینکه من تسلیت گفتم رفتیم توی تلگرام با هم صحبت کنیم، سیکرت چت باز کرد. صحبت کردیم و بهش گفتم چون این حرفا کس شعرا چیه داری میزنی آخه؟ الکی واسه خودت از اون ور به این ور دو بریدی و دوختی کس شعر سرم کردی. برگشت گفت داش واقعیه دیگه فلان دیگه، کیرم تو دهنت دیدی من مرزا نیستم. ببین اون 81 و یکیشو من نکنم تو کونه تو ول کنه این قضیه نیستم، مهم نیستش میخواد چی بشه، مهم اینه که من کونه تو یه نفر پاره کنم، کیرم تو شهرت و فیم و ویو این کس شعر. برگشتم گفتم ابوالفضل واسه اینکه به مردم برگشتی گفتی من وصلم چه سندی داری؟ گفت همین که نمیگیرنت دیگه. گفتم ابوالفضل تو خودت بهترم من میدونی چرا کسی نیومده بالا سر من کسی نبودم، در ابعاد جهانی نترکیده بود کارم. توماج شروین اگه گرفتن بابا اینا، شروین که گرمی گرفت، توماج که از 24 ساعت 28 ساعت ایران اینترنشنال و کوفت و زهر ما رو هر شبکه خارکسته‌ای که من کیرم تو سردرشه توماجو نشون میداد، واسه اینا گرفتنش. یه مکس ریزی کرد نوشت داداش من میدونم چرا نمیگیرنت، اینا دیگه کسی رو نمیگیرن گنده کنن، اینا با آبروش بازی میکنن، جلو مردم بی‌اعتبارش میکنن. ابوالفضل خایمال تبار جقی نژاد اوب پسند، یعنی من کیرم تو بنیادت. اگه تو اینو میدونستی و اون دیسبکو به من دادی که من کیرم هم نیست، من دارم دروغاتو جلو مردم نشون میدم که چه حرومزاده ای هستی تو، چه کثافتی هستی تو. با 17 18 سال سنت انقدر که تو لاشی، من با 22 سال سنم کف خیابون انقدر آدم لاشی ندیدم. یعنی کارتون خوابای خیابون سگشون شرف داره به تو و امثالت. تو هر اکیپ تو هر کستشی که داره از تو حمایت میکنه. ببین همتون رو کله پا میکنم، به قیمت جونم هم شده باشه تموم بشه این داستان. من همتون جایی بگی آوی مردم این همونیه که از فلان و فلان حمایت میکرد، الان داره فوش ناموسی میده.
اولا که کونی خان تو زن و بچه نداری، دومندش هم خاک تو سر اون دختری که بخواد زن تو بشه و بدبخت اون کسی که بچه تو بشه. ببین تو دی ان ایت نجسه ابوالفضل، تو دی ان ایت ناپاکه. من وسط پیشونیم خاریده بود که تو توریه برگشتم گفتم به پسر یه خانواده میده فیم و شهرتو، ولی در عوض سلامتی مامانه رو میگیره. خدا میدونست مامانت بمونه قراره چه کسکشی و نظاره گر باشه در ابعاد مجازی. خدا رحمتش کنه اون بنده خدا رو. نیای بگی ناموس پرست فلانو، همه میدونن فوش به چه کسی حلاله، همه میدونن فوش به چه قشری حلاله. آره اسمی چه کونی، آره آدم فروشه. لا اله الا الله. حیف. ببین باز خدا تو شکر کن که ما رمزونه ابوالفضل، خدا تو شکر کن ما رمزونه. واسه ابو رت خای مالتبار جقی نژاد او پسنده کونی تبار. من پدوفیلم، آره سرمو وایسه. اون دوست دخترت کیری فیست که کیرم حسابش نکردم با همون وایسه زده بود فیلم خود ارضایی شد فرستاده بود برام. این که چی هستن زشته، من وقاحت میدونم گفتن این چیزو، ادامه دادنشو. نمیخوای بابا مهدی رو جمع کنی؟ مهدی عظیمی حامی قدرتمند و پدر نمونت تو ترت دنبال دختره 15-16 ساله میگرده. خاک تو سر خودت و خانوادت، خاک تو سر خودت و بابات کنن. خجالت بکش از اون مرد مهدی عظیمی، از اون موی سفیدت خجالت بکش. سن خر حضرت مرتضی رو داری، خجالت بکش. تو ترت دنبال دوست دختر میگردی لامصب. حداقل میذاشتی اون خانم دسته گلت خاکش خوش بشه بعد این کارا رو بکنی. من نمیگم شغدت نداشته باش، بالاخره من مردم تو نری. نمیگم دنبال شهوانیتت نرو، دیدگاه من با دیدگاه تو خیلی فرق داره. من مردم تو نری، پسرت نره. یه چوس معرفت ته دل نرا هم هست. حتی من دیدم گربه مثلا ماده‌اش مرده یا ماشین زیرش کرده تا 1-2 ماه نبوده اصلا، هر رو گریه می‌کرده. تو که دیگه آدمی. آخه آدم، کلمه آدم وقتی شما رو میبینم افوشم بدتره. خلاصه که و من الله توفیقه دارم براتون.